هموطنان بسیار نازنینم، عزیزانم، ما در طول 30 سال گذشته 1001 نیرنگ و حیله و فریب به کار گرفتند تا ما با هم متحد نشیم. بهترین دوستان، بهترین آشنایان، برادر با برادر، خواهر با برادر، پدر با پسر، دوست با دوست، هم فکر با هم فکر، هم اندیش با هم اندیش، کسی که به یک ایدئولوژی واحد به اصطلاح نگرش داره، با یک نفر دیگه که به همون ایدئولوژی نگرش داره، کسی که به یک مرام و مسلک و عقیده و ایمان فکری به اصطلاح سیاسی اعتقاد داره، همه رو به هم ریختن، همه رو درشون رخنه کردن، اما بزرگترین صدمه ها رو به ما زد. در نیویورک اگر عکس مصدق رو آوردن اشکالی نداشت، یک نفر آورده. اگر عکس های مریم و مسعود رجوی رو آورده بودن هیچکس اعتراض نکرد در سالهای گذشته، برای اینکه طرفداران مجاهدین راسخ هستند، مصمم هستند، محکم هستند، منسجم هستند، متحد هستند. ولی ما طرفداران نظام پادشاهی پراکنده هستیم. ما تصمیم گرفتیم یک بار بعد از 30 سال، یک بار بعد از 30 سال ببینیم کجا ایستادیم. تمام سازمانهای سیاسی که ما بیش از 1000 سازمان سیاسی طرفدار نظام پادشاهی داریم، در همین شهر لس‌آنجلس 200-300 تا داریم، از 1 نفره تا 50 نفره تا 100 نفره، ما یه چیزی نزدیک به 200-300 هزار نفر در این لس‌آنجلس طرفداران شاهزاده رضا پهلوی، رضا شاه دوم، شخص آقای رضا پهلوی داریم که اینها خاموشن، در خونه هاشون هستن، اما عاشقانه پادشاهی رو، شوکت و شکوه و جلال تاریخ 2500 ساله ما رو، 57 سال خدمات دو ابرمرد ایران، رضا شاه کبیر و آریامهر بزرگ رو، شخص رضا پهلوی رو به خاطر این 30 سال پرونده سیاسی پاکی که داره عاشقانه دوست دارن و هیچ آلترنتیوی به غیر از اون رو قبول ندارن. چرا ما نمیتوانیم یکی دو روز دور هم جمع بشیم، عکسای رهبرمون رو با یک پرچم شیر خورشید در دست بگیریم، در عین حال اینکه این یک مبارزه سیاسی بسیار بسیار مهم در بازی شطرنج سیاسی امروز با جنبش های مختلف موازی که رژیم اسلامی تشکیل داد و همه آنها پول میگیرن، بودجه میگیرن، امدادهای غیبی میگیرن که رضا پهلوی محو باشه، در سایه باشه، 1001 کلک بزنن، یک مصاحبه 10-15 دقیقه‌ای بکنن، 4 تا چیز از دهنش بکشن که اگر اونا خیال میکنن میکشه، اون داره دموکراسی واقعی و دموکرات منشانه بودن خودش رو نشون میده تا ازش سوء استفاده کنن. اما همه اونهایی که میگوین آقای رضا پهلوی رو ما دوستش داریم، طرفداراش رو دوست نداریم، تندن، فاشیستن. چرا؟ چون ماها بدمون میاد، بهمون بر میخوره، به رضا شاه کبیرمون، به این مرد بزرگ تاریخمون قلدر بگید، یا به آریامهر بزرگمون که شما لباس پوشیدنتون و پودروماتیک مالیدنتون و دامن پوشیدنتون و زیر ابرو برداشتنتون و نمیدونم مانیکور پدیکور کردنتون و چادری که رو سرتون بودم اون رضا شاه برداشت رو از همین دوتا مرد داریم، بهمون بر میخوره. شما توقع داری به حیثیت ما، به حرمت ما، به نوامیس ما، به تاریخ 57 سال سلطنت پدران ما توهین کنید، اچاف کنید، لجنمالمون کنید، ما کوتاه بیاییم. 30 سال هم هست در ما رخنه کردید و نگذاشتید ما اون نماد و سمبل و اون رهبری رو که بهش اعتقاد داریم بیایم احساساتمون رو نسبت به اون آدم بروز بدیم. با 1000 حقه و کلک در درون خود ما، خود ایشون دفتر گفته نیارید، خود ایشون گفته عکس نیارید. تو همون مصاحبه پریروز گفت هیچ کس اجازه نداره حتی من بگم عکس کی رو بیارین کی رو نیارین، کدوم پرچم رو بالا ببرین کدوم رو نبرین. نیروهای سبزی که با
اومدید با شاهزاده دستبندو دادین دستشم کرد، آیا حاضرین بیاین این مرد بزرگ، این مرد عالی قدر که ازش پرسیدین میر حسین میر حسین میکنن، حاضری حتی اگر میر حسین رو هم انتخاب کردین بری تو ایران زندگی کنی؟ گفت من میرم تو ایران، برای ایرانم میخوام خدمت بکنم هرچی مردم بخوان، ولی یه دوربینی باشه، یه تلویزیونی باشه، یه رسانه‌ای باشه که من جلوش میرم تبلیغ خودم یا صحبتم رو میکنن، منو به اوین نبرن. ها؟ 30 سال تو این شهر، تو همین شهر لس آنجلس، هزار جور کلک و حقه بازی به کار بردن تا طرفداران نظام پادشاهی رو تکیده تر از پا انداختن، کمرشون رو خم کردن و حتی گره گوشی به هم جاوید شاه گفتن. طرفداران نظام پادشاهی اهداف سیاسیشون خلاصه شد در اتاق کنفرانس ها، در جلسات یکی دو هفتگی، در تعداد 20 نفر و این گونه مسائل. آقا در طول همین 3-4-5 سال گذشته هر زمان که تظاهرات بود، من اگر چه 500 نفر بودن چه 5000 نفر، هر چی از بغل دست من رد میشد میگفت آقای سکویی جاوید شاه، چی میتونیم عکس پادشاهمون رو بیاریم؟ چی دیگه زمانش ما بیایم نشون بدیم تو قلبمون یه آدمی به نام رضا پهلوی رو، رضا شاه دوم رو، شاهزاده رضا پهلوی رو دوست داریم؟ آمریکا خوشش نمیاد ما بیاریم؟ غلط کرده. انگلستان و فرانسه و آلمان و روسیه و چین خوششون نمیاد؟ غلط کرده. شنبه هالووینه، چه اشکالی داره؟ بچه هاتون میرن هالووین دیگه، شکلات ها و ملوکات ها، شکلات و بکولات ها و نمیدن میناتون، بچه ها بیان با اون یونیفورم هاشون و هر کاری میکنن، بزرگتران بیان همه اونجا دوره همین عکس پادشاهمون تو دستمونه. یک شنبه روز اصلی و روز بزرگیش که ارامنه، یهودیان، بهاییان، مسیحیان، آشوریان، زرتشتیان، مسلمان ها، شیعه، سنی، بیدین، بادین، هر کس که انقدر وجدان داره و احساس میکنه به اون دوتا ابرمرد ناسپاسی کرد در طول 30-35 سال گذشته و یا هیچ آلترنتیوی رو والاتر و بالاتر از رضا پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی، رضا شاه دوم نمیدونه، بابا عقده رو کنار بزن، بابا حسد ورزی ها رو کنار بزن. هر کی دوست داره بگه این کار رو من کردم، مال اون دران و امیران و درجه داران و تمام خانواده هایی که زج کشیدن، ذلت از این رژیم کشیدن، من میدانن در زمان محمد رضا شاه چی بودن، کی بودن، چی کاره بودن، و از همه مهمتر میدانن غیر از رضا پهلوی کس دیگری در صحنه نیست که بتونه رهبری رو بکنه. یک بار بیاین ناسپاسی 30 سال گذشته خودمون رو با سپاس و قدردانی از این مرد که نامش رضا پهلوی وارث تاج و تخت ایران است رو نشون. شما بارها گفتید شاهزاده رضا پهلوی هوشیار، با درایت، سیاست مداره، از نظر ادب و تربیت در مقامی بالاست، کارهایی که میکنه همه درسته، جنبش ما هستین، ویلکام، بیاین پرچمهای شیر خورشیدشون رو بیارن، خود آقای شهرام همون چش کاری در عکس شاهزاده رو دستتون بگیرید؟ یک روزه، دو روزه؟ شک دارم تلویزیون پارسی این کارو بکنه، چون الان اونها هدفشون موسوی و ایناست، ولی اگه آقای شجرم اومدن، آقای شجره ای که عکس رضا شاه کبیر رو تو دفترش گذاشته، اون عکس برای چیه؟ اعتقاد قلبیه؟ خب اگه هست بشه بیاری آقای شجره، این همه متخصص و این همه توده‌ای و اکثریتی و این همه نمیدونم مارکسیست و لنینیست و این همه تفکر و اندیشه های دشمنان پادشاه رو در این چندین سال آوردی، یک بارم در تلویزیونتون آگهی بذارید که 31 و 1 نوامبر طرفداران نظام پادشاهی اونجا جمع میشن. مگه جناب شجره خود شما در زمان محمد رضا شاه فقید آریامهر بزرگ در به درجه مهندسی نائل نشدید در دانشگاهی که ایشون ساخته بود یا پدرش؟ آقای شجره شخصیتی رو سراغ دارید بعد از 15 سال، 20 سال، 30 سال رسانه داری
35 سال 40 سال در این کار شخصیتی رو سراغ دارید از شاهزاده رضا پهلوی مطرح تر باشد و یا بتواند آن کاری را چه ما میخواهیم در کنار هم اگر بیستیم انجام بدهد. به خدا دارد.